پیرودونو پیغام افغان له خوانندان برنامه آینه یا نه سلام، بازم بنده خانم نژاد در خدمت شما ایزان قرار دارم. امیدوار است که جور سرمنده و سرمال باشید. قبل از اینکه برنامه را آغاز بکنیم می خواهیم که از آقای خطاب مسئول تلویزیون پیام افغان و فرزاد نازنین تشکر بکنم که در بخش تحقیق ما را مدیریت میکنند و قسمت نشر برنامه را مدیریت میکنند و همچنان راشدجان ملکزاده در بخش کمره امروز همکارم است. تشکر بکنم. بسیار از امروز ما قرار است که برگبان یا می قطار یا آهن یک طرف کو میره برین طرف تپه هایدلبرگ و یک تصاویر از اونجا داشته باشیم و نمای هایدلبرگ داشته باشیم و از این برگبانی که در شهر هایدلبرگ است که وایفای سرکت کرد. دوستای عزیز، کسایی که میخواین به طرف هایدلبرگ بیاین و دیدار بکنن از هایدلبرگ، حتما به این برگبان سوار شون و ما خواستیم که از این تصاویر داشته باشیم. پس با ما باشین انشاءالله. دریاچه یا دنو یا بندی که هایدلبرگ با شهرهای مختلف وصل میکنه هم دیده میشه این مسیر. شما روان هستید؟
بالاخره ما رسیدیم به کیونیک شتول بلندترین نقطه هایدلبرگ. البته کیونیک شتول همو کرسی یا چوکی ملکه. رسیدیم بالاخره شما خبر میدیم چقدر بلند است و فضای زیبا و همچنان دوربین های گذاشته شده که یک روپا یا 50 سنت میتونید پارت کنید از اتمند و ما به جوهای کنید میکنید. البته یک دانه بطر دو دانه هست میتونید با این دوربین ها پول پارت کنید. ما پول نمیدازم بگیم که کجا رو دیدم میکنید. هر کسی که علاقه مند از این است که باید هایدلبرگ و دیدار بکنه از هایدلبرگ حتما و حتما یک بار به کیونیک شتول سر بزنین و همین منطقه ایش در نام برگ بان میگه. خب تا ایش میکنم پول من دازم ببینیم که جا داره میکنم تم دفته میشه و نگاه میکنم که چی میبینیم. بله دوست باید کس چیز خاص دیده نمیشه، فقط همون جایی که شما از جایی میبینین مجیب بپسایی کنم. دوستای عزیز و اینجا هم داخل یک کوتاشی هستیم که همون کلاهای قدیم و مدارهایی که هست که همون نشانهایی که سر لباسهایی که داشتن هست و اینجا هم همون قطار یا ریل هست که از زمان سابق در چی گونه بودن شکل موزی هم فکرم مادن بیا مدرکایی هم نماهایی یا عکسهایی از زمان سابق هایدلبرگ به تصویر شما میبینید دوست عزیز که قبلا چی گونه بودن و چقدر تغییرات آمده و همچنان داخل این محطه شکل موزه میگونه ساختن و این طرف هم ببینم ریل‌های قدیمی که بودن و استفاده شدن و یایی که قطارهای سابقه و تا فعلا چی گونه چقدر تغییرات آمده دیجه هست و زمانی که از این قطار پایی میشید و پس دوباره این قطار پایید این مکان جایی از که این قطار منتظر بمارید تایی که قطار بعدی نید و همچون قطار که زیبا و قدیمی سید و میراز نتایید هم فرمان من خوش کنم بلا باشه و مورد هم با این اون مقصدی دیگر شما که we'll be right back.
دوستان عزیز، دوباره ما بازگشت کردیم به طرف پایین دوان هستیم و شما تصاویر میبینیم که از بالا وقت که آمدیم چیگونه بود و حالا دوباره بر پایین بیریم چیگونه هست. پس ما را برای بکنید دوستان عزیز، فراموش نکنید که لایک سابسکرایب یاد کنه را. ما هم کوشش میگه تصاویر زیبای از کنیک شکل داشته باشیم و پایین تر هم دوباره قصر هایدلبرگ میره برش آفریش تصاویر میداشته باشیم. پس ما را باید بکنید دوستان عزیز، ویدیو رو شیر بکنید، لایک بکنید، شریک بسازید. فراموش نکنید ما منتظر نظریات، پیشنهادات و انتقادات شما هستیم. در کامنت حتما بنویسید هر جایی که شما میخواستین که یا هر نوع گزارشی که شما میخواستین رو یه شما با ما شریک بکنید.
پستا یک قسمت ها رو می فکر کنم بناهای جدید است که داخلش تکت فروشی است که میتونه آدم تکت بگیره و داخل خود قصر شوه و همچنان رستوران در طرف ساخته شده که آدم میتونه که ایجا میاین برای دید و بازدید میتونه از رستوران استفاده بکنن. البته این چیزایی فکر کنم که تازه ساخته شده باشه ولی به گونه ساختن که گویا از قدیم باشه و یا مو تعمیرسازیش و یا ساختمانشان کاملا به گونه قدیمی ساخته شده و این طرف همچنان میریم به طرف دیگر قصر است. البته تصویر قبل دیدین شما که طرف قصر بود و این طرف همچنان دوستاشون قصر گفتم بسیار بزرگ است، کلان است و رای ورودی که داشت فعلا بسته است به خاطر کرونا، نمیشه در داخل قصر داخل شویم ولی ما کوشش میکنیم از این محوطه قصر تا جای بر شما معلومات بدیم و کسایی که میخواین بیاین برای دیدن این قصر میتونن بیاین. قصر زیبا است، میتونن که عکسای یادگاری داشته باشه چون معمولا بسیار کسا میای برای دیدن این قصر و اینجا دوستا هم البته کدام دروازه بوده که در اون زمان دروازه ورودی و خروجی و اینا بوده که در محوطه شما ببینین که دیوارش کاملا تخریب شده البته در همی جنگ هایی که قبلا بوده ولی صرف همی خود چوکات دروازه گویا یا همو شکل ساخته شده تا فعلا هم تو مانده ولی دو طرف شما به تصویر میبینین که دو طرف دیوار تخریب شده و افتاده ولی دروازه تا فعلا نمامون تو پابرجاست که مردم میان برای دید بازدید و یک چیز دیگه دوستان باید یاده باشم که قصر چندین راه داره، میشه که از این راه بیاین یا از راه که ما آمدیم از چند راه میتونن داخل قصر وارد شون. هم راه موتر داره و به تازگی ها هم که خط ترن یا قطار را ساختن که شما دیدیم تقریبا سال 1890 میتونن با قطار میتونن با پیاده که ما البته با پا آمدیم. شما دیدین آنقدر مسیر دور بدران یک ذرک بلندی داره، البته برای جوان ها خوب صحتمند میباشن، ورزش هم میشه برشون. پس میریم داخل ببینیم که در داخل از این دروازه وقتی داخل میشیم او طرف دروازه چی است و کدام نما داره و البته گفتم میشه دوستا که این قصر در زمانی که بوده در زمان وقت ها تشکیل از چندین برج تشکیل شده یا تشکیل یافته بوده یا جور کردن و مهمانایی که در اینجا می آمدن معمولا بیشتر در این محوطه دید بازدید میکردن چون از اینجا میتونستن به طرف پایین قصر زیبایی های قصر رو بتونن از اینجا ببینن تماشا بکنن. پس بیشتر کسایی که می آمدن یا جلسات که داشتن در این محوطه بود به خاطر از اینکه دروازه ورودی همچنان در این نزدیکی ماستن، به او خاطر این نزدیک به محوطه دروازه بوده از او خاطر می دانستن که برای بیرون و اینجا را تماشا بکنن و یا پر طرف پایین و یا قدم بزنن به او خاطر. پس دوستا با ما باشیم شالا تا آخر ما را همراهی بکنین. پس میریم طرف دیگر قصر میبینیم یا داخل قصر تصاویری نامی داشته باشیم. پس ما باشیم
شنونده عزیز تشکر از اینکه تا این تمام را همراهی کردین و ما رسیدیم بالاخره به قصر. البته از بالا پایین شدیم و به قصر رسیدیم و این فضای زیبا که میتونه از قسمت تمام هایزنبرگ را ببینیم و البته پایین تر از تصاویر قبلا دیدیم. ما اینجا هستیم و در این طرف ما هم خود قصر است که قصر بایرانی شد اما بایرانی شد و دونی موزیم ساختن که از کشورهای مختلف و هر کسی میان و دیدار این قصر و از قصر دیدار میکنن. اما قدامتش یا مو تخریبی هایی که شده بود و در جنگ ها تخریب شده همش جا به جا نگهداری خوب شده و نگهداری میکنن تا ای که بازدید کننده های به خاطر محدودیت های خود ما اگر در باز بود و این بود برنامه این هفته ما.